من سجه بیگام هستم. از افغانستان آمدیم. از سال 2021 به این طرف در جرمنی و در شهر فرانکفورت با دخترای خود زندگی میکنم. When and under what circumstances did you come to Germany? از طریق پروسه انتقال سال 2021 اکتبر بعد از اینکه افغانستان توسط طالبان گرفته شد من به جرمنی آمدم. How did things continue for you after that? رابطه با جرمنی، البته باید بگویم زمانی که من به جرمنی آمدم چون یک رابطه طولانی مدت با کار با جرمنا داشتم. در افغانستان با 2 سازمان، یک انجوی آلمانی کار میکردم، مدیکا موندیال، و بعد از اون با دفتر انکشاف اقتصادی آلمان جی آی زد فعالیت داشتم. در سال 2011 تا 2013 در آلمان من ماستری خود را در سیاستگذاری عمومی گرفتم و بعد از اینکه افغانستان رفتم با یک مدت کار کردیم. بعد از 2021 زمانی که من دوباره به آلمان آمدم متوجه شدم که تعداد زیادی از مهاجرین هستند که نیاز به حمایت و کمک دارند. به می اساس من کار رضاکار خود با دانشگاه اپلاید ساینس فرانکفورت بحث رضاکار شروع کردم. تعدادی از خانمایی را که در اونجا درس می‌خواندن حمایت می‌کردیم و در پالوی از او با یک از سازمانایی که برای خانم‌ها کار می‌کردن در بخش اینتگریشن و ادغام مهاجرین زن در آلمان اونا را حمایت می‌کردیم به شکل مشاور و در ضمنش کار دکترای خود از سال 2022 آغاز کردم تا زمانی که جریان داره. You grew up as a young woman under the Taliban. How would you describe life during that time? زندگی تحت حاکمیت طالبان، البته باید گفت که زمانی که در دوره اولی که اینا در 1995 آمدن من شاگرد مکتب بودم، اجازه نداشتم به مکتب برم برای 5 سال. زمانی که اینا دوباره آمدن در افغانستان عین شکل اینا زنای افغانستان از درس، از تعلیم، از کار منع کردن، حتی این که اونا اجازه صحبت در ملعه ها ندارن و حتی از رفتن به پارک و منع هستن. زندگی تحت حاکمیت طالبان مثل یک زندان برای زنای افغانستان می باشد. Germany organized the Kabul Luftbrücke in 2021 to help evacuate people at risk. What was the evacuation like for you during that time? خوب سفر ما به طرف جرمنی یک سفر بسیار مشکل بود. زمانی که طالبان در 15 اگست افغانستان گرفتن، تمام کشورهایی که با مردم افغانستان کار میکردن اونا کسایی که باشان ارتباط داشتن انتقال دادن که جرمنی یک از او کشورها بود و در این پروسه انتقال یک لیست طولانی بود که متاسفانه تجربه های تلخی را ما داشتیم، به خصوص وقتی زمانی که در میدان هوایی منتظر بودیم انفجار صورت گرفت، ولی بعد از او ما تا 1-2 ماه منتظر بودیم تا اینکه 2 ماه بعد باز از طریق پاکستان و باز به جرمنی انتقال داده شد. How did it feel for you to arrive in Germany during that period? خوب آمدن به جرمنی با وجودی که من تجربه از قبل زندگی در آلمان داشتم بسیار زیاد مشکل نبود، ولی تجربه که بسیار تلخ می ساختی بود که قبلا همیشه به فکر ازی بودیم که من دوباره به کشور خود باز می گردم، ولی این بار احساسی بود که من کشور خود از دست دادیم و یک مهاجر در یک کشور بیگانه هستم. When you think about Afghanistan and Germany, what differences stood out to you most? اگر بخوایم جرمنی و افغانستان مقایسه کنیم، اینا 2 کشور مختلف است و قابل مقایسه متاسفانه که نیست، ولی چیزایی که من با ارزش است برای من زندگی که در آلمان دارم، در قدم اول آموزش و فرصت‌های آموزشی برای زن‌ها و برای دخترها، آزادی‌هایی را که مناسب است برای زندگی، سیستمایی که وجود داره و دولتی که حمایت میکنه از شهرونداش برای ما قابل تقدیر است و متاسفانه که در افغانستان همچون یک پروسه وجود نداره و زنها اجازه درس خواندن را نداره. How important do you think learning the local language is when starting life in a new country?
یاد گرفتن زبانهای جدید به نظر من یک فرصت بسیار خوبه هست، به خصوص زمانی که ما به هر زبانی که صحبت میکنیم یا زبان جدیدی را که یاد میگیریم، بر ما یک فرصت تازه را باز میکنه و بر ما این فرصت میده که دوستای زیاد داشته باشیم، درس بخوانیم، امکانات زیادی را به دست بیاریم، کارهای خوبی را انجام بدیم. این خود یک برای سیستم ادغام ما یک پروسه بسیار مثبت و قوی است که ما باید یاد بگیریم زبان. How easy or difficult is it for you to connect with local people? Or have you already made German friends? ما دوستای زیاده داریم، نه تنها که دوستای جرمن بلکه دوستا و صنفیای ما که از کشورهای مختلف است. ما همکارای سابق ما، کسایی که با ما کار میکردن در افغانستان، دوستای جرمن، اونا همه ما با هم دوست هستیم، میبینیم، دید و بازدیدهای زیادی داریم و تعداد زیادی از دوستایی هست که ما باش آشنا شدیم. Alongside your academic career, is there any social or community engagement that is important to you? در پالی ازی که من دکترای خودم می نویسم و کار بسیار کلان من نوشتن دکترایم است و در حین زمان تدریس در دانشگاه است، بلکه من به شکل رضاکارانه به خاطر از اینکه خانمای افغانستان از حقوق خود محروم هستند برنامه رضاکار انجام میدم که یک کنفرانس بسیار بزرگ در مادرید است که در رابطه به حسابدهی طالبا و در حین زمانی که ما چطور میتونیم زنای افغانستان حمایت کنیم دایر میکنه که من یکی از کسایی هستم که تنظیم میکنم. Do you feel safe or at home here, or has Germany become a second home for you? در رابطه با اینکه جرمنی به عنوان خانه دوم نه تنها که احساس میکنیم، بلکه در اولی که ما آمدیم از طرف دوستای ما، از طرف دانشگاه، از طرف مردم جرمنی خوش آمدید شد، حمایت هایی که صورت گرفت، اینا همشان بر ما احساس دادن که ما در خانه دوم خود هستیم. متاسفانه در حدود 1.5 سال از این طرف وضعیتی را که در آلمان به وجود آمده در مقابل مهاجرین و بخصوص افغانا یک مقدار یک ترسی به وجود آمده و این که امو احساس آرامشی که قبلا داشتیم متاسفانه فعلا امو آرامش وجود نداره، یک نوع ترس می باشه. Based on your experience, what advice would you give to people coming to Germany? برای در کسایی که به آلمان میان، به نظر من آلمان یک کشور فرصت هاست، در صورتی که اگر بخصوص فرصت های آموزشی و کار در اینجا بسیار زیاد می باشه. اگر در قدم اول آموزش زبان یاد بگیرن و زبان یاد بگیرن، برای از اینا فرصت‌های زیاد دروازه‌هاش باز میشه و فکر میکنم که آموزش زبان، کار و تمامی پروسه ها برای از اینا یک فرصت است. در حین زمان برای خود دولت جرمنی ای که میتونن از این افرادی که آمده به عنوان یک ارزش استفاده کنن و با اینا کار کنن، برای هر دو جانب هم برای دولت جرمنی هم به افرادی که اینجا میاین یک نوعی از برد می باشه برای از اینکه با هم کار کنن. How do, for example, environment, culture or everyday experiences shape how you feel about living in Germany? خب در قسمت آلمان فضایش، سبز بودن شهرهایش، بعضی شهرهای تاریخی در آلمان وجود داره که بسیار خوشایند است دیدنش. در مورد ارزش‌ها و کلچر اینا هم ما دیدگاه‌های متفاوتی می داشته باشیم در کشورهای خود. وقتی که اینجا میایم ما ارزش‌های فامیلی و ارزش‌ها و سیستم‌ها و احترامایی که وجود داره، اینا چیزایی هستن که جزء هست ما احساس میکنیم که خوب است، ولی بعضی وقتا دیدگاه‌های منفی بعضی از شهروندای آلمان در مقابل ما یک کمک یا در مقابل مهاجرین کمی مشکل میسازه یا سخت‌تر میسازه. How would you describe your relationship with food here? غذا در آلمان من خوش دارم، ولی در حین زمان چون ما غذای محلی خود میپذیم، از او خاطر زیاد تفاوت‌ها را نمیتونیم دیده. How do you feel about the weather here?
آب و هوا در جرمنی زیاد تفاوت نداره، چون ما هم 4 فصل را در افغانستان داریم و اینجا هم 4 فصل است و بیشتر من بارانایی را که در آلمان است دوست دارم. What do you value most about living in Germany? نکته که بسیار عالی است به وقت بودن، کارا را برای درست انجام دادن و به وقت انجام دادن در آلمان به شکل سیستماتیک و منظم. Looking back, what advice would you give your younger self? برای خود من در گذشته چیزی که من میخوایم بگویم است که باید بیشتر مطالعه کنی، بخوانی، ظرفیت خود بالا ببری. دروازه ها برات باز است برای آینده. Would you like to say something in closing? تشکر و تشکر از پروژه و از مصاحبه. بای.